به نام خداوند یکتا. سلام، وقت همه شما بخیر باشم. خوشحال هستم که باز هم در این گزارش ویژه و جدید در خدمت شما هستم. همیشه بیایم سپاسگزار باشیم خداوند را که هر ثانیه برای ما نفس عطا می‌فرماید. هیچ وقت فراموش نکنیم. اگر این نفس نباشه ما هم زنده نیستیم. خداوند همه ما را اگر از این دنیا میبرم مرگ با عزت و با ایمان نصیب بگردان. به هر صورت قربان وطن که هر روز نوسازی میشه، بازسازی میشه، ساخت و ساز جریان داره. والایی که جدا از گپای حاشیه‌ای اقدر آبادی و بازسازی را که مدمی چند وقت شاهدش بودیم و گزارش ساختیم برای شما. تا به حال دیدی و بچه؟ میگه تا به حال ندیدیم. دیگه گپ ها باشه که کدام نظام ها بود کدام نظام هست، این گپ هایش میمانیم یک طرف که باز گپ های ما بوی سیاسی نده. به هر صورت ما به میدان هوایی بین المللی کابل هستم. امون رقمی که میبینین و تصویرها را در اول گزارش هم دیدین. امروز یک برنامه کلان را در اینجا برگزار کردن از طرف میدان هوایی، اداره میدان هوایی بین المللی کابل، از طرف وزارت ترانسپورت و هوانوردی و در پهلوی از این تاجران ملی ما در اینجا تشریف آوردن. مقامات بلندپایه حکومتی در اینجا جمع شدن و خواستن که از تاجرای ملی ما تقدیر بکنن. به خاطر چی تقدیر بکنن؟ به خاطر از اینکه ساخت و ساز کردن، پول مصرف کردن در گوشه گوشه میدان هوایی کابل، در اینجا مصرف کردن و جور کردن. سلام. سلام، خوب هستی؟ ساعت شما خوب هستین؟ بخیر هستین؟ بخیر، تشکر. خدا کمتان نکنه. قربان محبتتان که عکس گرفتین. این حال کسی که نزدیک ما بیایم مجبور هستیم یک دو کلمه گپ کتش بزنیم. بفرمایید. قربانتان. خسته نباشین. از کجا رسیدین؟ از هلند. از هلند؟ بله. نامتان چیست؟ فواد. فواد جان. چند سال بعد آمدید از هلند؟ والا 3 ماه بعد. 3 ماه بعد. خب رفت آمد میکنید؟ نه، مادرم مریض است. خب شفای عاجل میخوایم. تشکر. چطور دیدی کارهای نو در میدان؟ بسیار خوب، مقبول شده. پیش رفته. خودت هم همیشه یوتیوب میبینم در خانه. همیشه میگم که افغانستان برم باید خودت یک دفعه پیدا کنم که یک بغل کشی قایم میکنی. قربان محمد. همیشه پروگرامای تقوی. بسیار تشکر. خدا کم نکنه. تشکر. اینجا میهمان ما میشی. زنده باشی. تشکر. بسیار خدا حافظ. سلام. دالای خوب هستی؟ بخیر هستی؟ جانک جور است؟ بخیر محترم. شکر که دیدیم در میدان هوایی از نزدیک دیدیم. واقعا برنامه عالی است، تعقیبش میکنیم. قربان محبت. نام چیست؟ نام آرمان است. دیگه یکی از کارمندا هستم در میدان هوایی کار میکنم. به شکل ان شاء الله که به تمام آرمان ها و آرزوهایت برسی. همون رقمی که نام کارمان است. همچنان ان شاء الله خودتان اینجا کار میکنی؟ بله. خوش شدم از دیدنت. تشکر از اینکه آمدی. بخیر باشی. اینا بخیر. دیگه نوسازی ها و بازسازی ها را میبینی؟ نوسازی ها خدا شکر امارت اسلامی زیاد کردن در میدان هوایی. زیاد دیگه نوآوری ها کردن. قابل ذکر است که ما باید بگوییم دیگه چشم پوشی نمیشه. خوش. دیگه امروز آمدیم که هم از کارهای نوی که در اینجا شده برای شما گزارش داشته باشیم. خلاص چهره جدید میدان هوایی را برای شما به تصویر بکشیم. در پهلوی از این کارهایی که میشه و در او قسمت هم کنفرانس فعلا همونجا برنامه جریان داره. خیر بیاییم دیگه گپ ها را کوتاه در هایلایت ببینیم. باز مکت شما هستم، جای نره.
میدان هوایی بین المللی ما نو شده میره. چقدر مصرف شده بودجه که مثلا از طرف کمپانی ها بوده در اینجا مصرف کردن، ساخت و ساز کردن در بخش های مختلف؟ در زمانی که ما از صنف 5 مکتب به بعد یادم میآید چنین امنیتی را ما ندیده بودیم. تمام موادی که ما در لوحه استفاده کردیم به استاندارد اروپا 100% برابر است. حفیظای محترم، تقریبا بیش و کم 10 پروژه الحمدلله ما افتتاح و به بهره برداری سپردیم. ما بتوانیم میدان هوایی خود را رقیب میدان هوایی بین المللی دبی بسازیم. قبل از اینکه به طرف برنامه بریم، در اونجا صحبت ها جریان داره، اما قسمی که گفتم و آل خواهلایت دیدین که چه چیزهایی بر شما داریم. اگر ما گپ بزنیم که این قسمت کجا هست، اونو قسمت ترمینال داخلی است، او قسمت ترمینال بین المللی است، در او قسمت او طرف تصویر جداگانه باز ببینین خاطر سایه و هفته و این بچه که طرف میرم یکم اگه قارب میشه به خاطر از اینکه میگه تصویر برای شما خوبتر بیه. این جایه را بارها گفتیم، باز من گفتم که تکراری نشه. از امی قسمت هم کار جریان داره. ما میخوایم که همراه انجینر صاحب کم صحبت بکنم و جالب برای من است که اونجا برنامه هم جریان داره و اینجا هم کار، یعنی میخواین که از هر لحظه استفاده بکنن به خاطر نوسازی و بهسازی میدان هوایی بین المللی ما. نو شده میره. انجینر صاحب سلام. خوب هستین؟ بخیر، سلامت هستید؟ بخیر هستید ان شاء الله؟ خیر نصیب باشه. بخیر باشین. یک خود معرفی خوب بکنید. نام من محمد نصرت الله است. دیگه از شرکت ساختمانی عامر پروژه هستیم. دیگه اینجا بخیر 2-3-4 روز میشه بخیر مارکینگ شروع کردیم، پیش میبریم. چی شروع کردیم؟ مارکینگ شروع کردیم. مارکینگ اینمی مکمل اینمی رنگ مالی با ماشین میشه، مکمل کل اسپری میکنه. اینمی سراکا و پیاده رو و این چیزا کلگی مکمل اینمی پارکینگا کلگی رنگ میکنه. همین هر جایی که مربوط به میدان هوایی میشه دیگه شما این بخش مارکینگ یا خط اندازی بگویم. بله خط اندازی. بله خط اندازی عالی هم لالای مونجا مصروف است. بله همین رنگ ازی ان شاء الله اصلی هست دیگه مهم گپ اینمی است که ان شاء الله ما شما افغانستان روز به روز خوشبخت میشه از تولیدات داخلی از افغانستان که در هرات فابریکه داره، از تولیدات خارجی یک و چند کیفیتش بالاست، تیز شدگی است و پیش شما در افغانستان فابریکا و دیگه چیزا نداشتیم، از بیرون داخل میکردیم. حال خوشبختانه در افغانستان کلگی مکمل چیزی که ساختمانی مواد است تقریبا از 80% اضافه کلگی اینجا تولید میشه، در افغانستان استفاده میشه. این رنگ است، اپروو شدگی است، قبول شدگی است و مطابق کد استاندارد ایکا و بین المللی مکمل مطابق اونمو است و در پروژه دولتی غیر دولتی کلگی در شاروالی و انصاف کلگی قبول شدگی است. یعنی این رنگ چند جای دیگه فیلتر شده، چک شده به خاطر از اینکه یعنی از اصلی بودن بله. چه وقت بخیر کار شما تمام میشه؟ کار ان شاء الله این پیش روی ترمینال ها که هست اینم مکمل کلگی تکمیل میکنیم، بعد از اون مطابق حوالات سعی میکنیم که بعد از مطابق اون پلان میگیریم پیش میریم. بسیار تشکر. فعلا پلان همیست که خط اندازی یا مارکینگ کنین نه؟ بله نمی پلان ما است که مارکینگ یا خط اندازی پیش روی نمی ساحات مهم کلگی خلاص کنیم، به خاطر که زیاد وقت تیر شده کمی مشکلات داره، نمی ترمیمش کنیم خلاص شه. بخیر. چقدر از دید خودت من حیث یک انجینر کار ما معیاری است؟ کار ما خو مطابق اونمو خط اندازی یا مارکینگ است که اول ما شما مکمل ساحه مکمل مطابق اونمو استاندارد پاکاری میکنیم که با کمپرسور و برس و ساپی و دیگه چیزا باشه. بعد از اون با ماشین و مارکینگ است اونمو مکمل که میکس شد، بعد از اون مطابق اونمو ما شما خط اندازی میکنیم، برای اندازی میکنیم، لابرتیپ میزنیم که میبینیم، بعد از اون با ماشین میزنیم مکمل. بعد از ماشین کدام ساحه که مثلا یک کمی مشکلات پیدا کرده دوباره اونمو ترمیمش میکنیم، مطابق استاندارد پیش میریم. بسیار تشکر. شما هم تشکر. خب اون طرف که شما میبینین اونجا هم
خوازه فلزی گرفته شده، اونجا هم یک LED نصب شده که تصویرایش باز جداگانه برای شما می داشته باشیم. از او قسمت اونجا هم صحبت ها جریان داره، ما هم میخوایم چند دقیقه اونجا باشیم ببینیم که با مسئولین با کیها میدانیم که گپ بزنیم و پرسان بکنیم که چقدر میتونه که این تشویق و تقدیر از تاجرای ملی ما کمک بکنه و اونا رو تشویق بکنه که اونا دیگه همچنان کار بکنن و بخشای نه تنها میدان هوایی ده. خدا خیر افته تاجرای ما را که در هر بخش در تمام وطن عزیزم افغانستان کمک کنن بسازن که کلش نوشه. تشکر از اینکه با ما هستین. آقای ملا برادرم شما در تصویر میبینین که بعد از سخنرانی میخواین که برن به طرف چهارراهی و در اونجا میخواین که قطع نوار داشته باشن و ما شما هم یک جای میریم. تشکر از اینکه با ما هستین. ما قلباً تشکری میکنم از جناب معین صاحب که برای ما یک چند دقیقه یک وقت دادن. هرچند جای ما درست هم نیست ولی به دلیل از اینکه ما نتونستیم صحبت های معین صاحب در برنامه داشته باشیم فقط یکی دو سوال میکنیم. بازم تشکری میکنم از اینکه برای ما وقت دادن. جناب معین صاحب کپتان غلام جیلانی وفا، معین صاحب عملیاتی وزارت ترانسپورت و هوانوردی هستند. وقتتان بخیر باشه. بسیار تشکر که وقت باشین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و تمام بیننده‌های تلویزیونتان در داخل و خارج از کشور. بسیار تشکر. بیایم اولین سوال ما ای باشه معین صاحب که ورزش چقدر مثلا اگر دقیق معلوم نیست تخمینی چقدر مصرف شده بودجه که مثلا از طرف کمپانی‌ها بوده در اینجا مصرف کردن، ساخت و ساز کردن در بخش‌های مختلف؟ امی پروژه‌ای که در حدود 10 پروژه متوسط و کوچکی که امروز یادآور شدیم و امی مجلس با امی ارتباط بود در حدود تقریبا $1,000,000 مصرف شده. تقریبا در حدود $1,000,000. $1,000,000 بله. این ساخت و سازها تمامش در محوطه میدان هوایی بوده؟ همش در داخل محوطه میدان هوایی بین‌المللی کابل است. چقدر میتونه که مثلا این قسم افتتاح و برنامه سازی و یا برنامه ساختن به خاطر از اینکه تاجرای ملی ما تشویق شوند بر از اینکه نه تنها در میدان هوایی کابل، بیرون از میدان هوایی کابل هم در بخشای مختلف در ساحات مختلف کابل و ولایات اینا برن ساخت و ساز کنن. شما میدانین و هموطنان میدانن که ساخت و ساز یک کشور تنها به دولت ها یا به حکومت ها نمیشه. وظیفه اساسی سکتور خصوصی است، تجار ملی است که در بخش اعمار کشور خصوصا بعد از جنگ سهم فعال خود بگیرن و اگر تجار ملی ما سکتور خصوصی در رسه اعمار دوباره کشور بعد از جنگ سهم فعال بگیرن مثل که در تمام دنیا چنین کارها تجربه شده بوده. اما کشورها بعد از جنگ‌هایی را که سپری کردن توسط تجار ملی و افراد جامعه ساخته شده. دیگه یک کار نیک خواهد بود و انشالله که همه افغان ها به این علاقمند است که تا حد توان خود هر کسی که حتی اگر یک خشت یک وطن خود بتانن پاک کنن و بسازن هم به کشور خود خدمت کرده هم به خداوند و هم به مخلوق خداوند. بسیار عالی. یک موضوع خیلی مهم دیگه ای است که امنیت خوب که مردم میگه نباشه باز تجار دیگه سرمایه گذاری و ساخت و ساز نمیکنه در کشور ما. از دید شما چقدر امنیت خوب است، چقدر شرایط برشان خوب است که اینا مثلا کار کنن بسازن؟
به نظر ما خو امنیتی را که فعلا الحمدلله در امی وقتا افغانستان داره، در زمانی که ما از صنف 5 مکتب به بعد یادم میآید چنین امنیتی را ما ندیده بودیم. دزدی ها بود، غارت بود، قتل و قتال بود، جنگ بود. متاسفانه در کشور خصوصا 40 سال یا نزدیک 4 دهه است که جنگ های بسیار ظالمانه سر از کشور تحمیل شده. دیگه امنیت در حالت جنگ نمی باشه. و وقتی که حال ما الحمدلله به یک پروسه صلح رسیدیم، افغان ها همش در خانه خود هستند، میخواین با هم برادر باشن، زندگی کنن. دیگه ما فعلا این تو چالش های امنیتی را بزرگی را ما یاد نمیتیم که در 2 سال بعد از پیروزی امارت اسلامی افغانستان رخ داده باشه. چقدر خوشبین است که تجارای ما باز هم کارخواد کردن، باز ساخت و ساز میکنن در وطن داینده ها. خب بیاین که تجارا هم همش شاید یک قسم فکر نداشته باشن. یک تعدادشان امیالی سال هاست که اضافه تر از 15 یا 20 سال در بیرون از کشور سرمایه گذاری هایی دارن و همونجا بزنسشان ست شده. برای مشکل خواهد باشه که اینجا بیای، ولی مشکل نیست، تدریجی میشه که بخشی از سرمایهشان با شکل تدریجی انتقال شود. دیگه توقعی همه افغان ها ازشان همی است که اگر 5 روپیه دارن، اگر 10 روپیه دارن، امور داخل کشور خود مصرف کنن که 1-4 تا افغانی غریب و بی بضاعت هم در پالویشان لقمه نانی پیدا کنن. اگر کم اینجا نبودن، زیاد نبود، سرمایه گذاری نکردن، کم خوب بکنن. حدی اقل تا حدی توان خود میتونن که سرمایه گذاری کنن و 1-5 افغانی بی بضاعت همراهشان لقمه نانی پیدا کنن. بسیار تشکر. در آخری دم میگم که ما کم این صاحبا رو دیدیم که مثل شما ورق شکسته باشید. شما زنده باشین، قربان شما. بسیار تشکر از این وقت دادید. سلامت باشید. بسیار تشکر. پیش از یک شروع کنم، اونو بیادر میگه آجی حفیظ، خدا زبانت نیک کنه که ما مهج برم دیگه با صحیح مراجی صدا کنی، یک جای بریم. قربان سرتان شم. تشکر از شما که برنده گزارش ما هستین. یادتان میایه که چند قبل ما در رابطه با اینی ایلیدی ما صحبت کرده بودم در گزارش قبلی و امروز کار از این تمام شد. و جالبی از شرکت که ساخته هم انجینر که سرش کار کرده در پالیم است. صحتت خوب است؟ جانک جان خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ خیریتی؟ صحتمند هستین؟ قربانت، سلامت. زنده باشین. خسته نباش. زنده باشین. تشکر از اینکه شما رو دیدم، بسیار خرسند هستم و تشکر از اینکه بر من این موقع رو دادین که امروز شما یک صحبت کنم، هم صحبت شم در باره امی. قربانت. اول و ما ایره بو که چه درس خواندی خودت؟ ما امیری صاحب تقریبا چی براتون بگم، یک مدت 20 سال است که من از کشور خارج بودم. در انگلستان رشته امی چی را ویژوال افکتس دیجیتال میدیا که است. دو ما هم پانتون خواندیم و هم ماستری خود رشته کردیم و تقریبا 17 سال دو رشته کار کردیم. و در سال 2017 ببخشید 2019 تصمیم گرفتم که ما دوباره بریم به افغانستان و بتونم کار کنم، خدمت بکنم به افغانستان. من انجینر صاحب گفتم، درست گفتم؟ درست است. بله. این حالا بیا سر ایلیدی صحبت بکن. ایلیدی واقعا ایلیدی معیاری و خوب است، نیست که ما قدر ایلیدی میگیم باز ملامت نشیم. 100% امیری صاحب. اعتراض این لوحه را خب این کار اول ما نیست. شرکت ما که تقریبا ما قسمی که من پیشتر بر شما ذکر کردم در سال 2019 ما این کار شروع کردیم و اما دسته اول کارهای ما این بود که اف نوع ایلیدی که از خودم رفتم در کشور چین، از کشور چین اف نوع ایلیدی رو ما از جا آوردیم. اما شروع کار ما بود. این من درباره‌اش ریسرچ هم کرده بودم، اما تحقیقاتی که مثلا تکنولوژی چی را واضح است که به امرای این تکنولوژی یک ذره آگاهی داشتم، ولی میخواستم در افغانستان، اگر من براتون بگم به طور عموم در اروپا و در غرب هم یک چیز بسیار نو است، خود تکنولوژی ایلیدی که است. من میخواستم افغانستان هم از این چرا ما و شما باید عقب بانیم از یک چیزی که مدرن باشه، خوب باشه، چرا ما باید نداشته باشیم در وطن خود. باز من میره بار اول در سال 2019 معرفی کردم در افغانستان که یک لوحه در
چاری سرک پانزی وزیر اکبر خان یک لوحه هستم یا نصب سمج فعال هستم. بعد از او باز دیگه کارهای ادامه داشت. خب انجینر صاحب آدم قصه شکت که باز کجا ارتباطی آمد که بالاخره در میدان هوایی آمد. حالا ما به صبرانه منتظر هستیم که گپ انجینر صاحب در رابطه با ویلیدی بشنویم. بله چقدر وقت در بر گرفت و از چیزهایی که کار کردین، همون موادایی که کار کردین چقدر معیاری و خوبه؟ درست است. امو استانداردی که ما در افغانستان آوردیم، ما همیشه کوشش کردیم که به استاندارد اروپا و غرب برابر باشه، که البته خود ما شما میتونیم گفته که استاندارد معیاری کل دنیاست. دیگه تمام موادی که ما در لوحه استفاده کردیم به استاندارد اروپا 100% برابر است. خود لوحه البته متاسفانه حال ما و شما خب از نگاه تکنولوژی قدر پیشرفته نیستیم که خود ما و شما تولید کنیم این تکنولوژی در افغانستان، ولی من یقین دارم در آینده بسیار نزدیک میتونیم همین چیزی در افغانستان هم تولید کنیم. این از چین وارد کردیم. خود لوحه را از چین وارد کردیم، ولی الکوبان و فریم و مثلا تمام چیز دیگه که شما میبینید کلش در خود کابل. زنده باد وطن. زنده باد. چقدر هزینه برده؟ هزینه من فکر میکنم خب یک چیز ارزان نیست. یک لوحه به این سایز همین سر هزینه که میگن باز کمک جزئیات میتن، نه که میگن باش که خب شاید قیمتش قدر کم نیست دیگه. من گمش که یک تخمینی شه بگو. تخمینی براتون بگم من نمیفهم دیگه. یک والا او را میمانیم محکوم نشم. ما داینده او را من تخمین کنم. بسیار تشکر. خواهش میکنم. خوش شدم انجینر. زنده باشین. همچنین. خیرت بتن. زنده باشین. تشکر که موقعی را بر من دادین که من امروز شما صحبت کنم. و روز ما و شما کل ما از این دنیا رفته نیستیم. حداقل اینقدر دست نشان یک چیز خود اینجا حداقل. بالکل این برای ما و شما خب در افغانستان که هستیم، حالا دیگه مردم یک مورال هم میته، مردم یک خوشی برای مردم، یک احساس خوشی میکنن وقتی میبینن که آبادی در این مملکت صورت میگیره و همه چیز به سوی خوب پیش میره. زنده باشین. یک بغل کشی هم میکنیم این نصر. خدا خیرت بده. زنده باشین. تشکر امیری صاحب. لطف کردین. تشکر از اینکه با ما هستین. آقای مصطفی حدید بسیار یک آدم نیک هستن، بسیار یک آدم علیم هستن، همیشه همراه ما کمک و همکاری کردن. من قلباً ازشان تشکری میکنم. آقای مصطفی حدید از سکرتریت یا سکرتر ریاست میدان هوایی بین المللی کابل هستن. من مشخصا میخوایم یک چند تا سوال خیلی خوب از اینا پرسان بکنم. اول یک سلام برای حدید صاحب و گفتنی که در آغاز برای بیننده ما داره. وقتت بخیر حدید صاحب. علیکم السلام و رحمت الله. اولا خدا شما را خیر بده و خدا شما راضی باشه ان شاء الله، چون شما زحمت کشیدین تا مراسمی که ما داشتیم قبلا شما در حضور پیدا بکنین و او را به مردم افغانستان و به جهان برسانین. خدا شما راضی باشه ان شاء الله. بسیار تشکر. حدید صاحب، در مجموع چند تا پروژه در میدان هوایی بین المللی کابل تطبیق شد، تمام شد و بهره برداری سپرده شد؟ حفیظ محترم تقریبا بیش و کم 10 پروژه الحمدلله ما افتتاح و به بهره برداری سپردیم که از جمله دی 10 پروژه تقریبا 10 پروژه ما مساجد داشتیم، همچنان چک پوینت ها را داشتیم، مثل اسکرینی که شما میبینید داشتیم و همچنان به خاطر توسعه ترمینال ها ما پروژه داشتیم. ولی ما گوناگون پروژه ها داشتیم فقط به خاطر ما از امی که هدف اصلی ما می بود تا یک سهولت و بتوانیم که برای مسافرین به هموطنان ما فراهم بسازیم تا اونا امو میدانایی که تصور داشتن میدان هوایی را ما به مو تصوری که اونا دارن به مو برسانیم ان شاء الله. بسیار تشکر. ما روبروی ترمینال داخلی هستیم. اونجا هم دیدم خوازی فلزی نصب است، هنوز هم کارایش مانده. چند تا پروژه تکمیل شده و چند تا پروژه دیگه زیر کار است مانده که بعداً تکمیل شود. خب قبلا ما اشاره داشتم حفیظ جان، کم و بیش 10 پروژه را ما الحمدلله افتتاح و به بهره برداری سپردیم. امروز
از دو جمله ما شب و روز دمی تلاش هستیم تا نقطه ضعف خود که پیدا میکنیم ما میخوایم او را رفع بسازیم و همچنان ما به خاطر مسافرین هر سهولتی که برای ما پیشنهاد شوه یا نوآوری که در ذهن ما بیاره ما عملا او را عملی میسازیم به توکل الله ان شاء الله. بسیار تشکر. پروژه ها را گفتین 10 تاش تکمیل شده، اگر مشخصا بگه این پروژه چی بوده؟ مسجد شیخ ما در تصویر دیدیم در LED در جریان برنامه. قبلا که من اشاره داشتم مفیز جان کم و بیش 10 پروژه دقیقا شمارش کنم در می حدود میرسه. از دو جمله ما 2 مساجد داشتیم، اسکرین داشتیم، وسعت ترمینال داشتیم و همچنان بناهای زیاد داشتیم. مثلا مارکینگ ختم. بله مارکینگ خیلی میتونیم بگیم میتوانیم بله 100% این قسم پروژه را اگر ما ببینیم الحمدلله در میدانهای خیلی بیش از 10 میشه و همچنان بعضی چوک هایی که ما به خاطر نموی میدان هوایی تا نموی بهتر از میدان هوایی داشته باشیم به جهانیان ما تقریبا 2-3 چوک ما به بهره برداری سپردیم. هر آنگاه که از میدان هوایی مانده مایک و کمره تلویزیون آریانا در خدمت است. بگو و در پهلوش هر آن چیزی که از چهره جدید میدان مانده بیا که قدم بزنین کمی هر طرفش مقبولی و زیبایی را ببینن. حافظ جان ما خب به میدان هوایی الحمدلله شب و روز دمی تلاش هستیم تا بتوانیم به اساس اینترنشنال یعنی بین الملل ما بتوانیم میدان هوایی خود را رقیب میدان هوایی بین المللی دبی بسازیم یا بهتر از یا مثلا ما الحمدلله کوشش تلاش از زیر داریم تا زینه های برقی را در هر دو ترمینال و یا همچنان بعضی دیگه سهولت هایی که به خاطر مسافرین است ان شاء الله ما بر از فراهم بسازیم به مسافرین. مثلا مثالش ما گفتم زینه های برقی که ما میخواهیم در ترمینال ها بخیر او را افتتاح بکنیم ان شاء الله. ان شاء الله بخیر شاید از هم باشیم دیگه بخیر که زینه ها برقی میشه ان ترمینال ها بخیر. مثالش ما گفتم دیگه نوآوری و همچنان سهولت ها به خاطر مسافرین ما شب و روز میکوشش هستیم در راه است بخیر ان شاء الله. ان شاء الله که گپی نمانده سوالی از ما باقی نمانده. نه خیر ولی باز هم تشکر از شما که آمدین و در مراسم ما شما هم شرکت کردین. بخیر باشین. بسیار تشکر. بخیر باشین. خوشحال شدم. خوش باشید. بخیر باشید. باز هم میگم قربان وطن که هر روز نوسازی و بازسازی میشه و تشکر میکنم از شما که تا این لحظه بیننده گزارش ما بوده. نام خدای چراغا را میبینم. من منتظرم این چراغا بودم که یک زرگک امی فضا را برای شما داشته باشیم یا این شرشره آب را که امیال شما تصویرش دیدین باز جداگانم وارث جان برای شما در ادت باز یک تکک تصویر بسیار مقبول ای شرشره آب را که در اینجا ساخته بودن او را بر شما باز خواد نشان داد و این فضا و نما را که شما میبینین این مقبولی ها را که میبینین انشالله روز شب که در وطن عزیز ما افغانستان ما شاهد از این کرده آبادی ها و بازسازی های بیشتر داشته باشیم. قربان اینی کاکایم هم که خیلی کتما محبت کرد. در آخر کت زمین یک جای خداحافظی میکنیم. بیاد این پالیم بیا که وقت تمام است قصای ما را کردیم اینم تا قصه کرده بریم. وقت ما تمام است اگر گپ گفتنی باشه برای مردم اینم کامرام در خدمتت است. بخیر باشین آرافی سلامت باشین. با امید از اینکه یک روز وطن ما آباد شود آرامی شود تمام جوانان دیگر نیاز به این نداشته باشه که از افغانستان بیرون برن و یک زمینه کار دمیج برشان مساعد باشه دیگه. با امید نمت یک روز لالافیز خدا کامل نکنه. بخیر باشین. کاکای من اینجا کار میکنه وظیفه میشه. بله میگه خودش هم دیگه شاهد نوسازی ها و آبادی های بیشتر در اینجا بوده. احساس خودت چی است؟ احساس خودم همی است که من خیلی احساس خوشی میکنم به خاطر از اینکه انشالله وطن ما روز به روز رو به پیشرفت است، رو به ترقی است دیگه. با امید از اینکه از اون که پیشرفت کنه. خداحافظی میکنیم. تاریک میشه دیگه باز تصویرها را می داشته باشیم. این بود گزارش ویژه ما از چهره جدید یا هم از تطبیق چندین پروژه که گپش برای ما گفتن. ما تصویر داشتیم، برنامه را که اینجا برگزار کردن، تاجرای ما را در اینجا خواسته بودن از اونا تقدیر کردن و از چندین بخش میدان هوایی که ذکر شد که یعنی پروژه ها تطبیق شده، ساخته شده، نمونه هایش ما در گزارش صحبت کردیم. خدا کنه که در گزارش ما کمی و کاستی نبوده باشه. اگر کمی و کاستی بودم از شما معذرت میخواهیم. تا گزارش
بعد یا فردا که در یک بخش دیگه از کابل می باشیم یا در یک جای دیگه برای شما گزارش می سازیم. خداوند یار و نگهدار همه ما و شما باشه.